سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. امید که جور و صحتمند باشید. به چهارمین قسمتی از آموزش 0 تا 100 تجوید قرآن کریم خوش آمدید. در درس چهارم از تجوید قرآن کریم ما با 3 علامتی از قرآن کریم آشنا میشویم که خیلی پرکاربرد است. یعنی در هر کلمه از قرآن کریم این 3 تا علامت ذکر شده است که عبارت از فتحه، کسره و ضمه می باشد که به اینها صداهای کوتاه نیز گفته می شود. بنابراین اگر ما بخواهیم که نحوه درست و صحیح خواندن قرآن کریم را یاد بگیریم، در ابتدا باید با فتحه، کسره و ضمه آشنا شویم. چرا؟ به خاطر که در هر کلمه از قرآن کریم این 3 تا علامت ذکر شده است و ما باید با این 3 تا علامت آشنایت کامل داشته باشیم. اینکه چطور فتحه خوانده میشه، چطور کسره، چطور ضمه، اینا چطور خوانده میشه و چرا با اینها صداهای کوتاه میگه و همچنان ما نباید فتحه، کسره، ضمه را به صورت فارسی بخوانیم، باید به صورت عربی و با لهجه عربی خوانده شود. خب در رابطه با تعریف صداهای کوتاه، صداهای کوتاه صداهایی هستند که یک حرکت کشیده میشه. از اسمش پیداست، یعنی کوتاه است. چقدر کوتاه است؟ به اندازه یک حرکت. یعنی چی؟ به اندازه یک ضربه. مثلا ای او به اندازه یک حرکت، نشه که زیاد شود. ای او شد 2 حرکت شد. اما قبلا گفتیم در رابطه با انواع صداهای کوتاه که به 3 قسمت میشه، عبارت از فتحه، کسره و ضمه است. خب قسمی که شما دوستان عزیز میبینید، فتحه علامتش اینطوری هست، بالای حروف ذکر میشود. چند تا مثال برای شما آوردیم که انشالله ما با هم کار میکنیم. ک، ت، ب. دوستان دقت کنید که بیشتر از یک حرکت کشیده نشه. ک، ت، ب اشتباه. ک، ت، ب، کتب، کتب. همینطور مثلا مثال بعدی چی؟ ضربه، ض، ر، ب، ضربه، زارا اشتباه، ضربه. یک حرکت کشیده میشه. مثل صفره، مثل چی؟ صفره، صفره، جعل. بنابراین اینا رو ما نباید بیشتر از یک حرکت بکشیم. مورد بعدی کسره. کسره علامتش قسمی که شما دوستان عزیز میبینید مثل علامت فتحه است، ولی در پایین حروف ذکر میشه. در پایین حروف ذکر میشه که به این علامت در زبان عربی کسره میگه و در زبان فارسی زر گفته میشه. چند تا مثال برای شما آوردیم، کار میکنیم. مثل ای بی لی، ابله نمیگیم یا ای بی لی نمیکشیم. ای بی لی، ای بی لی، ای بی لی، یک حرکت. نه سی را. خب نون که فتحه داره، رام فتحه داره، در اینجا میبینیم که صاد، حرف صاد کسره داره. ف، ای، ل و حی، د. و مورد سوم از صداهای کوتاه عبارت از ضمه می باشد. قسمی که شما دوستان عزیز میبینید علامت ضمه به صورت واو کوچک است که در بالای حروف ذکر میشه، که در زبان عربی به این علامت ضمه میگه و در زبان فارسی بهش پیش میگویند، که در این قسمت هم چند مثال برای شما عزیزان آوردم. مثل کتوبو. کتوبو کاف فتحه داره، بهش کار نداریم چون مثالش ذکر شد. تا در اینجا ضمه داره، میبینیم که واو کوچک بالش ذکر شده، بالای حرف تا. همینطور بالای حرف با هم واو کوچک ذکر شده که بهش میگن چی؟ ضمه. بنابراین این رو ما نباید بیشتر از یک حرکت بکشیم. چطوری بخوانیم؟ ک، تو، بو، ک، تو، بو، ک، تو، بو اشتباه میشه. ک، تو، بو، ش، رو، ف. در اینجا میبینیم حرف را ضمه داره. همینطور حرف شین فتحه، حرف فا فتحه داره که اینا همش نباید بیشتر از یک حرکت کشیده شود. ش، رو، ف، ش، کو، را، رو، زی، قا. اما یک نکته را شما دوستان عزیز باید دقت بکنید که در 2 تا مورد از صداهای کوتاه
که عبارت از کسره و ضمه می باشد دوستان دقت کنید که به صورت فارسی خوانده نشود. چطوری؟ مثلا میخوایم کلمه ایبیلی را ایبیلی عربی خوانده میشه به صورت عربی، ایبیلی به صورت عربی خوانده میشه، اما اگر به صورت فارسی بخونید چطوری خوانده میشه؟ ایبیلی. همینطور در ضمه کتب میگیم، نه کتب اشتباه میشه. شرف نمیگیم، یا شکر اشتباه میشه. خب دوستان عزیز، ما رسیدیم به پایان درس 4. برای که دسترسی پیدا بکنید به ویدیوهای آموزشی دیگر ما، حتما چینل یوتیوب رازهای زندگی را لایک کنید، سابسکرایب کنید و همچنان دکمه زنگوله را فشار دهید تا به محض اینکه آموزش های دیگری آپلود شد یوتیوب به شما خبر بده و جا نمانید. و همچنان دوستان عزیز، برای اینکه حجم ویدیو بیشتر نشه و خسته کننده نباشه، تمرینات عملی رو ما در یک ویدیوی دیگر به ضبط میرسانیم و تمرین عملی که مربوط درس 4 میشه از سوره حمد است و لینک همون درس را در دسکریپشن همین ویدیو خدمت شما از من گذاشتم و شما مراجعه بکنید و کوشش بکنید که درس ها را پشت سر هم دنبال کنید تا نتیجه اثر بخشی بگیرید. پس تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.